وارد برنامه اینشات میشیم. روی قسمت عکس ضربه میزنیم. جدید یه پس زمینه خالی انتخاب میکنیم. بعد از قسمت پس زمینه رنگی که بخواین و یه رنگ رو انتخاب میکنید. حالا مثلا من قرمز رو انتخاب کردم. ذخیره‌اش میکنید. از برنامه خارج میشیم. دوباره تو قسمت عکس ضربه میزنیم. یه زمینه خالی انتخاب میکنیم. برش که عکس آدمک رو میزنیم که پس زمینه حذف بشه. تیکش رو میزنیم. از قسمت PIP اون پس زمینه رنگی که با هم درست کردیم رو انتخاب میکنیم. روی ماکس ضربه میزنیم. این حالت رو انتخاب میکنیم. پایینش رو یکم میکشیم که محو‌تر بشه. به این شکل. در انتها ذخیره سازی میکنیم. این گرادینت هم که میدونید که درست میکنیم برای سایه دادن، به خصوص برای کاور خیلی استفاده میشه. اگه رنگ مشکی انتخاب کنیم هم برای طراحی خوب پایین عکس قرار بدیم. اگر هم میتونیم بچرخونیمش پایین عکس یه حالت سایه پیدا میکنه. در انتها هم ذخیره میکنیم. آموزش تولید محتوا با گوشی. monahadavi.ir